Simone adesso via. Simone, sto di آمد من چی می‌خوای؟ صبحونه چرا زمان بغل کاکاتمون؟ من یارو میگم که بریم. آمد شما دست بیارم رو پایین که بریم نه. شما شما رو بکنید که اول اصلا استفاده کنید. نه بریم بیا فرار کنید بریم بیا. بعد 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 چه کنید؟ چه کنید بغل پایین. بابا شما باز ور بابا. ولی که دا آش می‌خورید؟ یا خدا من بیا. بیا. اصلا من بود من بود. نه خطرناک. ما مثلا نه چنگال باش بیا. سلام. سلام علیکم. سلام. علیکم سلام. دماغی رو بالا خب دماغ وقتی رو بالا خوبه شاید یکم توی یک اصول خاطر تو صفات داشته نه در میذاری کدوم نه اینم تو همین چیزا اساسا فقط خیلی صاف بود واسه شما سیگار اینو زمانی دیگه برات تو يا بابا انسان باش كما كنا قاعدين وصولين ناس ما كنا كنا نظام فقط كارم هي الغارديان بدا انه يصفون الناس اللي عندها شيء جمالي فقط شو كلام دراسه عمري داخلي ما کاری نداریم تلویزیون الناس بتونن تلویزیون الناس بتونن نه اینو بتابرم بهش رو
بده عامر دا السلام عليكم. كيف سلامتي؟ خير خدمة جوال. پیدا خمیری نه بیارش میساسی سلام خوبی؟ سلام. این میگه من رنیسن داری نی؟ مرانش ها خودشا شروع کنی اون جلوی که میخوابه میاد تحت نهار فعلا که بخیر قلیبانی شروع کنی تا امران مدار سیمانم بیارم اون قربان سفران جلوی اینا واقع اما دست رو تمام. سومالی داری؟ سومالی الان یه نه بابا همون رو سومالی رو خالی نمیده. اصلا باید ساسونش که بغل پا عامل و اتایی لباسکار عوض بکن که ده یه بار بخیر چیزی آمر داد من از چیزی خیلی سامونه انشالله زمان که برقل خان خطابون میسونم یارون که منو برقل ساعت 9 خب میسون آمنده شما زمان نه نکش اصلا هیچ فقط هر چی خیلی بگو باشه دست چند تا بیا
بذار یا بذار نه بذار برم ها همون ابعد
برق داریم خب کامران صبحونه برسون بیارم اون تایمی که برقی رفت شما صبحونه بگو بسیار بخوریم که در اول از فرصت استفاده کنیم از صدر مکنیم و فرق این هم بریدیم بیا ساعت رو که بریدیم بیا فرق برق هست بعد چکورت اون چکورت رو بقیده چون تایی اوشنش دو خب باش شما ناشتا سوار برو سلام چی میخوای باید بیارم؟ کاری کلاف پسر خوب چه انرژی مثبتی میدی؟ بچه تو پولی که ما مثبت نیست بفرمایید. خب باش من تا نون بیارم تا نون بیارم نون دست شما در نکنه. خب نون بیارم نون باید بیارم نون دست شما در نکنه. خیلی ممنون. دست در نکنه؟ بگو باشه. کتاب شیشه نفر کنی؟ مانی میخوای نستمر کنار؟ سیزای زفرولمو؟ که اونش نواز خواه؟ ها؟ باش؟ آقا مرداد داره باز کن آقا مرداد من از این تنقلات بازاری نمیخوام برات بیارم آقا دست نهارم خیلی دست بیا این نیاکا پلاستیک زباله آوردم برای این آتشخانه اینا دو تا بست بذار اینجا این زباله رو بگو بریز راحت ببرم ببینم اینا چیکار کردم بچه‌ها صبحونه الان برکه قطع شد اینا صبحونه می‌خورن
خسته نباش. ضربه به غریبه یه بغل قدیم با خود بعد آخر دست نشید که سفت داخلش ملا سیمان بدن اینه دور ساعت سیمان رسید رو برم دستم برداد الان اون پایین که کم بلندتره هوا همه جا سید گاردی قالی بده یه روب ده برقه گیرن شما یه کسی دقیقه مونده برقه برن تا 5 دقیقه 10 دقیقه هم اینشگی بده اعتبارش همین میتره خالی کلیده یا بکن داخلش نمونه برقه قدوم تمامه؟ همین تمام اشگاه خواه بره از بیروره نه نیرست یه بغل دقتی بود الان 7 دقیقه تا 9 الان قطی بود بستن کار بیا در خالی کنی نگشتن خالی کنی بیله بیا بابی بیله بیا بابی بره خیلی بسال یه جا بسال
میکنه برو اوور خب بذار ماشین بپا ماشین 4 متریه؟ آه این کوتاهه؟ کوتاه نمون اینو من میگم اینو من میگم نه به تاشه بده اوور که نه با بیاد بیچستی یا بالا حالا یه خود سنگ چینی صرفا سنگ صرفا گامش حالا بیا او تختونه بیر او تختونه بیر نه اون بلندونه بیا آمر دا بلندونه بیا آی سالی کمک کنی لطفا فقط مواظب نخورم کلمات یه ما الان تخته تو قالب اینی سی بهتر زد نه بتمنى سکوت نکنید بنش سر رو قالب میلاده خود فرض دوباره کار نکنی؟ قالب بیاستر خود قالب قالب سکو نیرسه ماست نماست نه حالا با هم قالب تاپ شد چون تخته مو 4 متری قالب تقریبا 4 تا بلو چند تا سالسی. این سال از شهر آمد اون مسئله به بار نکنی بلو داری؟ دو تا بلوش بیا؟ ها بلو کس بلو کس نه تایی بسانتشی یه تخته چنه داشت تخته کوتاه آوردن نه حالا بیاد تا بریم زیرش قالب اینو نه بلو نیست من سکم بلو چهارده اوسا دستاتون بشونی به ناشتا بخواهید تا این موقع که برقته خب بعد همین مرحله نه خب سری هم اجرا کنید دقیقا سیاستا بلو که رو دقیقا هم کار انجام میدید تخته داری؟ یه تخته همین تنیم بیاریم مثلا ایرو بینیم همین سری بتابیم تخته کوتاه داریم سش بس کنم خب بیه دستا بشین به استمون آماده مرسان بیا تا بریم سفره بیا سفره پهن کنیم بتونیم سفره پهن کنیم باریکلا آفرین پسر خوب بیا آقا مرسان امروز میزبانه میخواد سفره پهن کنه برو جلو برو بیا برو و پنج کن همینجا وایسا رنته دوشو بسیار خب نه مثل میسادی بگیرش سب کن نه تا میسادی بگیر مهندس آفرین آقای سعد مهندسی بر نه هم پارش کنه آفرین آقای سعد وای کلا مرساد میزبانه امروز مثلا توی همین میزبانی بسه برو مرساد بقیه نظاره کن مثلا بگیرش مرساد پنج کن مثلا آفرین آقای این نون رو هم ببریم آقا مرساد خیلی پسر خوب و
اینجا بکشیم هر چه آرچه با هستیم اینجا آشم بود آن سه چی میشه باریکلا آش میخوریم؟ بیا بذار برای دیگه درست کنم نه بیا بیا مرسان میترسم بیا نه بگو پیش من بود نه این خطرناکه ما مثال دای چنگال نه بده چنگال براش بیا آفرین زیر پایت بچش شد احسن شما اون من با پرده با همون رو آماده کنم نشکنیم خب ما اون دید خب باشه ده مجبوریم دستایی انجامش بدیم ما باید بریم امروز پرداش حتما حالا باش ما خمیام و بچه هم مثل سریگوم انجام بدن خب که زیر تمامش کنیم بیه و او اضافه پردیه رو تکن اضافه پردیه که بریم پردیه خود سنتی هم درسته؟ بری تو دومکی بریش بوده سیمسین ها؟ چند تا خاموش رو بیاست چند تا خاموش یه دونه خاموش بیا کوره نه اون رسنه این دیوار ها مقطعی یک ساعت بالا بره خانه خیاط خود کارته 10 ساعت هر مقطعی نومه بری گرد بیا این میشه روشن کن کمپن سگا پس آنه به اون کنیم میریم پس کن خب باید این آنه بیا دو تا شاخه رو باز میکنیم 4 تا شاخه باز میکنیم
خوبی های محمدی ایگان بچه ریو رو تا بایی نه من رو نرفتم کنم شما رو آره. من تو اصلا شما رو می‌دونم. بتای چی ولی بیارمش خیلی خوب بعد پرگل میله پرگل بابا مسلم بریم نه ماشین خواهم دارم کنم ما ماشین خواهم یا ماشین رو بریم چرا چند تا نه چند سوالی 16 تا 7 تا 16 تا سوالی شد این دست میره 8 تا دوست بیام بلا عوض کنم هشت 4 متری ها به نظر الان قوطی بود 4 تا شدرات طوری نیست الان بزن نه اینا جدایی این جدایی استانم یعنی شروع نه من میگم این راحت نیزل باشه طوری ها میتونم باشه برای تو ها محمد رضا خب بیا حساب من است آدر اینجا شو این بیا چند تا خیلی 8 تا شاخه اینا 4 تا شبور ساعتی 4 متری زمان ها ساعت نه است متری عندي استفاده مساعدان سه تا 4 تا شوخه 12 متر ها اصلا یه لحظه نبرم Vedat Çebi.
تشبسیه اوسا جون اینو خوبه ها همون بهتر هست اوسا ما باید برم برو سراغ و پردیل و کار علیویسان تا اون مشکن یا پردهی برمیش باش شما هم بسین این بطوره بریزین تا انشالله بعد محل بعدی اینه کفش پر کنیم و بعد ستونه رو ادام کنیم و سرخه بزنیم باش دست در خدا من شما ماشروط سلام خدا این مجدد آقا کننده برو ساعت شاید خشمان نیست مال مصرف کنیم خشمان میره و قداشته بود اگر به شما رو بسین سرم ورود کرد که هم دستان تا بر خشمان من چقدر میخوایم سیما ماشین تیره ماشین رو همین رو تا انشالله بریم برگردیم اشکال داره؟ نه سوار او بیاد سلام سلام علیکم سلام یالا حالت چطوره؟ سلام علیکم سلام رفقا جریان به خود بگید نه هیچ خب اصلا باش که بسه تا مرقد نویه همون دیریزن خاکی کشه دل میخواد جور برقی بیار خب من انشاءالله دیگه این کوله ما زیاد درجهش از پوستنی داریم نه یه وقتی دماغی را بالا خب دماغ وقتی را بالا خوبه یه فقط با در باید پرد میگوشت ما این رو در طول مخمل کنارش مخمل هر جایی مخمل بید باید کنارش بگید فقط اندازه اینو بلندتره اونو ها اینو خودم فقط ایتا بلند ها دوتا هم چون شوفاجر هم در کاره میده هر اندازه اون درس ما خیلی آمده
مثلا خب میگیره باز میگن یک کار بده یک کار اما هیچ کار بده بیان آقای سیمپور یه تیکره بیان این برو آره نمیاره ما اینه رو با سرمانه خب که اول بگو یه تیکره پارچلت یعنی یه تیکره اضافه باستلت خب اینو یه پلاستیک کنار بشه آره این سیکو اول خون رو با بسازیدش اینا اول باید اینو کنم تعداد اول باید این داخل اینه رو تعداد اینه رو دستم تا پردیدن سال یک درسته یعنی هم پرده هم مخبری هم سری آسرم رو داره دوستان ها بوده چهار رفلای بزنی ایرو خواه بزنی بسر که مزام پردری هم نبود خواه این کنترل کولره دقیقا همینجا نصب کنیم که دیگه ثابت بمونه این هی بلیرونیم بعد نه پا بره سرش نه دون بوده زمان همینی سر 24 هیچ مورد حالت اشاره نمونه یک کم توری یک اتوشون خط اتو و صاف تقاشی هستن نه برای زمین کن کلوم نه این همینطور همینجوری که همینطور ولی به صاف اینطوری برسیم اینو نبا سیبا اینو زمانی که یه برای داختون این باید من سر بودن که من شونیردی همه شونی بایی بود شونی رو زن سر کن یه رو یکی رو داخته که در مرحلهش یک مرحلهش امروز هم فقط کارمون همین مردیه بریده نمای ساختمان یه ساخته برای شما به دست برای من خیلی چه تموم بود خب خدا رو شکر کردم برات تموم بید آخر کارش این فرق داریم یه کار داخلی ده ما کاری نداریم فقط یه تلویزیون داریم نصفش کنیم تلویزیون انشاءالله نصفش کن رو ماشین لباسی این داریم یه زن اصلا یه چیز با زمان که خیلیه دو تا که نقشی بیاره بزنیم سری گوشی ها خب خیلی همون طرفش هست دو تا نقشی یاره ایده با روپلا که بنده ده این ضربه داره حالت ضربه گیره ایده شو سری گوشه میگم یه خودی گیر کرده ایده نقشی که بود نقشی پلاستیکیه حالا با همین کابینتی هم آهنگ میکنم چون که جایت سوال هم بریش درودیم روش هم یه درودیم میره باید بسلاس کنیم اون روز نه خواهی صبح خطور نیست صبح که من بودم نمیدونم دار ماشین لباسشویی هم یه خورده کوچیکه هم باید دوزشون که لباسشویی رو دارم دار لباسشویی میدونم
یکی ده فقط داریم این تاقو بری ها؟ نه. خب خوب عالیه، فقط همین قسمتی که دو تا بومی بغلش خیلی عالیه. فقط تلویزیون شما یه جا بزنی میرو یکی بزنی میره خیلی جالب نیده رو من. اما یو قشنگ واقعا کارمون رو تکمیل کرده با همه علاقه هم برای پردار چیزا انشالله نصب بیو یعنی واقعا یه یا نه یا خب این چون بغل تلویزیونه بغل یک زیم اول یک زیم آخر یه این بغلی شاید بخواستم بذاریم خیلی مطمئن میگیرم من اون بغل تلویزیون زیاد شلوغ پلوغ رو بید ولی الان دو طرف یک چیزی رو بید یه چیز شما که مبارک رو به خوبی و خوشی داخل زندگی بکنی فقط سعی کن که انشالله اینو اضافه پردایی که خیال برای اضافه پردایش اینو اضافه اینه یه تیکه ایجای چیزی بالاخره هیچ این که یه کمان دیگه ناگری دیگه نمیشه نمیسان جان این من دیگه نایلونی سی جایی بالاخره یک کاری شروع انجام بشه باید قبلسه این که این هم جمع کنیم ماشین باشون هم باید بیاستم انشاءالله کارش انجام بدیم برش خواهم انشاءالله یه دست مبل شیک همین داخل با یه میز غذاخوری 4 نفره یا برای کارش دیده محوطه داخلمون دیده تکمیله خدا باشه فقط یه دونه پرده ما داریم اونجا که انجامش بدیم و دیگه تمام اینو بزرگ خواهی هم تبدیله الان ما داخل سالون رو به هیچ کاری نداریم فقط سربه داخل که داریم بوییم سربه داخلش بازون که پرده شب و رد بازیم